سلام دوستان، مهدی هستم. در این کانال تلاش میکنم راهکارهای خودم رو برای امور روزمره به اشتراک بذارم. لطفا صفحه من رو سابسکرایب کنید و اگر ویدیو رو دوست داشتید لایک فراموش نشه. یکی از اموری که آیتی من ها به صورت روزمره با اون مواجه هستند بکاپ گیری از دیتابیس های SQL هست. امروز من تلاش میکنم راهکار خودم رو برای بکاپ گیری از دیتابیس های SQL خدمتون آموزش بدم. در ابتدا اجازه بدید که یه اسکریپتی رو به شما نمایش بدم. ببینید در این اسکریپت اول یه دونه پارامتری با این تایپ دیکلیر شده و یه پد نیمی رو قرار دادیم. این مسیری است که قرار است دیتابیس شما در اون بکاپ گیری بشود. این نام بکاپ شماست و یه قسمت زیبا و خوبی که به نظر من وجود داره تو این اسکریپت این است که با این فرمت شما تاریخ و ساعت در لحظه دریافت بکاپ رو به صورت خودکار به بکاپتون اضافه خواهید کرد. این نام دیتابیس شماست و باقی دیگه مسائلی روشن است. در ابتدا ما برای اینکه این اسکریپتمون رو به کار ببریم از استارت بودن ایجنتمون مطمئن میشیم. تو قسمت جاب یه نیو جاب میزنیم، یه نیمی برای جابمون میذاریم، مثلا میگیم بکاپ تست DB. پیشنهاد میکنم از اسپیس در نام ها در هیچ برنامه استفاده نکنید، چون به تجربه دیدم که گاهی وقتا بعضی از برنامه ها به ارورهایی برمیخورند که شما دلیل اون رو متوجه نمیشید ولی مشکل اسپیس داشتن نامتونه. بنابراین پیشنهاد میدم که در هیچ نامی در هیچ نرم افزاری از اسپیس استفاده نکنید، مخصوصا در وب پیج ها. وارد قسمت استپ میشیم. برای استپمون یه دونه نام میذاریم، اون اسکریپتمون رو اینجا کپی میکنیم و اوکی میکنیم. یه اسکیجولی هم برای این بکاپمون قائل میشیم. من پیشنهادم برای دیتابیس های پر اهمیت روزی 2 یا 3 باره و برای دیتابیس های کم اهمیت روزی 1 باره. شما میتونید چند بار این جاب رو در ساعت های مختلف تکرار بفرمایید. دیگه بعد از اون دیگه مسئله خاصی نداره. جابمون رو اوکی میکنیم، جابمون رو استارت میکنیم و میریم در مسیری که بکاپ داره گرفته میشه. این بکاپی است که الان از دیتابیس من گرفت. ببینید بکاپ DB تست، تاریخ و ساعت دریافت این بکاپ. یه بار دیگه جاب رو استارت میکنم که شما نتایج رو یه بار دیگه هم ببینید. بکاپ دوم هم با سرعت دریافت. در ویدیو بعدی راهکاری رو بهتون نشون خواهم داد که شما این بکاپ ها رو به صورت خودکار بکاپ رر بکنید، فشرده سازی بکنید و روی سرور بکاپتون با هر نوعی که هست کپی بکنید و بدین ترتیب شما هم در دریافت بکاپ، هم در ارسالش به سرور بکاپتون و هم در خالی کردن سرورتون به صورت خودکار عمل خواهید کرد. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. سابسکرایب و لایک رو فراموش نکنید. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.